سوره مبارکه یاسین برابر اون معیاری که در مکی به مدنی بودن سور یاد شد، این در مکه نازل شد، برای اینکه عناصر محوری این سوره اصول دین و بخشی از خطوط کلی اخلاق و فقه و حقوق است و سوری که احکام فقهی مبسوط یا مسئله جهاد، مسئله زکات، مسئله حج، مسئله صوم، این گونه از مسائل فقهی را در بر ندارد، معلوم شد در مکه نازل شد. طبق روایاتی که فریقین نقل کردن، سوره مبارکه یاسین گفتن قلب قرآن است. در توجیه اینکه این سوره قلب قرآن است وجوهی گفته شد. برخی ها برای که این آیه لقد احصیناه فی امام مبین، این باعث این شد که این سوره قلب قرآن است. سید الاستاد مرحوم علامه رضوان الله فرمود ما از استادمون مرحوم قاضی رضوان الله علیه ما سوال کردیم به چه مناسبت سوره مبارکه یاسین قلب قرآن است. ایشون فرمودن ظاهرا به مناسبت اون آیات پایانی سوره مبارکه یاسین، یعنی آیه 81 و 82 که انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون فسبحان الذی بیده ملکوت کل شیء و الیه ترجعون، که هر چیز یک ملکوتی دارد و ملکوت هر چیزی به دست خداست و خدای سبحان به عنوان سبحان با اسم سبحان زمامدار ملکوت اشیاء است و مانند اون که فرمود تبارک الذی بیده الملک، ملک و عالم طبیعت به دست خدایی است که اسم شریفش با تبارک ظهور کرده است. اسم تبارک از اسماء تشبیهیه خداست، اما اسم سبحان از اسماء تنزیهیه خداست. سبحان با ملکوت مناسب است و تبارک با ملک، گرچه همه اسماء الهی مال خدای سبحانی است که همه کمالات را داراست، ولی ما برای شفاء مریض نمیگیم یا ممیت، نمیگیم یا قابض، میگیم یا شافی. ما از روزنه این اسم با خدای سبحان تماس میگیریم، نه اینکه از اون طرف محدودیتی باشد. ایشون میفرمودن این دو آیه پایانی سوره مبارکه یاسین باعث نامگذاری یا وصف دهی این سوره به قلب قرآن است. مطلب بعدی آن است که این یاسین نظیر الف لام میم را عین سین قاف و مانند اون که جز حروف مقطعه باشه ظاهرا نیست. طبق برخی از لغات عرب این یا سین یعنی یا ایها الانسان، یا انسان و مانند آن است که منظور شخص پیغمبر صلی الله علیه وسلم است بنابر بعض از لغات. برای اینکه در آیه 3 همین سوره دارد انک من المرسلین. خب اگر خطاب قبلا نباشد چگونه مستقیما میفرماد انک؟ پس قبلا یه خطابی هست یا ایها الرسول یا ایها النبی انک کذاب. خب و این یه آیه است، جمعاً یاسین یه آیه است. اونگاه سور مکی چند قسم است. بعضی ها با توحید شروع می شود، بعد کم کم مسئله وحی نبوت و بعد معاد. برخی از سور با وحی نبوت شروع می شود در اثر اهمیت اون مقطع تاریخی، بعد به توحید و معاد و مانند پردازد. سوره مبارکه یاسین از اون بخش دوم است که اول با وحی نبوت شروع شده. یاسین و القرآن الحکیم، قسم به قرآن حکیم تو پیغمبری. این واو قسم است. یاسین یعنی یا ایها الانسان که منظور شخص پیغمبر صلی الله علیه وسلم است. قسم به قرآن حکیم، تو از مرسلین هستی یک و بر صراط مستقیم هستی دو. تو از مرسلین هستی یک
که مرسلین همشون علی صراط مستقیم دو. این علی صراط مستقیم یا خبر بعد از خبر است یا متعلق است به من المرسلین. انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، یعنی تو از مرسلینی هستی که همه اینها بر صراط مستقیمند، یا نه انک لمن المرسلین انک علی صراط مستقیم. این خبر بعد از خبر باشه. در محکمه قضا سوگند در برابر بیانه است، یعنی اگر کسی ادعایی دارد باید بیانه اقامه کند و اگر کسی منکر است سوگند یاد میکند. اما سوگندهای ذات اقدس اله به خود بیانه است، نه در مقابل بیانه، چون همه بیانات و ادله پیش ذات اقدس اله است. مثلا اگر کسی ادعا کند که الان روز است و بخواهد سوگند یاد کند، بگوید قسم به این آفتاب الان روز است، این به دلیل قسم بخورد نه به چیز دیگر. قسمهای خدای سبحان به بیانه است، به دلیل و شاهد است، نه در قبال شاهد. قسم به این قرآن تو پیغمبری، خب بله دیگه، دلیل نبوت پیغمبر هم این معجزه است. اگر کسی به معجزه قسم بخورد، مثلا بگوید قسم به احیای موتی عیسی معجزه است، قسم به ابرای ابرس و احکمس عیسی معجزه است، قسم به علم غیبی که خدا به عیسی داد او پیغمبر است. خب همه قسم به دلیل دیگه، قسم در مقابل دلیل نیست. قسم به معجزه برای اثبات نبوتی پیغمبر قسم به بیانه است، نه در مقابل بیانه. قسم به قرآن کریم تو پیغمبری، خب قسم به دلیل است دیگر. پس بنابراین این واو که واو قسم است از سنخ قسم هایی که در مقابل بیانه است و در محاکم مطرح است نیست، از سنخ قسم به خود بیانه است. و القرآن الحکیمه، قسم به قرآنی که خودش حکیم است، حکمت رو در بر دارد، مدرس حکمت است، هم حکمت نظری رو در بر دارد که از بود و نبود جهان سخن میگوید. خدا هست، اسماء او هست، صفات او هست و افعال او هست، اقوال او هست، احکام او هست، حکم او هست، آثار او هست. این بود، شرک نیست، بت پرستی نیست، هوس پرستی نیست، هوا پرستی نیست. این نبود از بود و نبود جهان خبر میدهد، این حکمت نظری. از باید و نباید هم خبر میدهد که چی حلال است، چی حرام، چی صحیح است، چی باطل، چی حق است، چی باطل، چی زشت است، چی زیبا، چی صدق است، چه کذب، چه خیر است، چه شر. از باید و نباید هم خبر میدهد، میشه حکمت عملی. بنابراین هم در حکمت نظری از بود و نبود صحیح خبر میدهد، هم در حکمت عملی از باید و نباید صحیح خبر میدهد، میشد حکیم. و کتاب مبدأ حکیم یقینا حکیم است، خدای سبحان حکیم است. و انه لدالله لعلی حکیم. در اینجا هم فرمود این کتاب کتابی است که از طرف خدای عزیز رحیم نازل شده است. اگر مبدأ این کتاب یعنی متکلم این کلام و فرستنده این کتاب عزیز به ذات است، قرآن عزیز بالعرض خواهد بود. از عزت بالعرض قرآن کریم در سوره مبارکه فصلت چنین خبر داد فرمود این کتاب عزیز است و بطلان پذیر نیست. آیه 41 سوره مبارکه فصلت این است که ان الذين كفروا بالذکر لما جاءهم و انه لکتاب عزیز لا یأتیه. این نفوذ ناپذیره. چیکار میخواد بکنید با این قرآن؟ بخواد نقد کنید، اشکال کنید، این نقد پذیر نیست. بخواد تحریف کنید، تحریف پذیر نیست. بخواد این رو از جامعه طرد کنید، این طرد شدنی نیست. اگر چیزی عزیز بود نفوذ ناپذیر است.
در اثر نفوذناپذیری غالب است. لذا این کتاب همیشه هست. خود این کتاب عزیز است چون از خدای عزیز نشأت گرفته. منتها خدا عزیز به ذات است، کلام خدا عزیز بالعرض.